قیمتش کنجد کامل مرسی. آشی خوندگی آشی ریسکی آشی آشی دو هم داریم؟ خوش عزیزم شما خوبه؟ چند شما دیگه رفتید؟ دولمات چنده؟ دولمات 20 تومن عزیزم 20 تومن عراضی جان بگو شما چند؟ خب مدنی بزرگ هم دارید؟ کوچیک است بفرما خانم مرسی آش بریزم برای تو آش بگو حالا بگو چی؟ تا پختنشون اصلا این پنیر نمیزنم من این قاشق میچرخونم پنیر شما پختش هر تعدادی هم بخوام ببرید دارم یه دونه بفرما شیشه بفرما ساندویچ رو بفرما دلمه بفرما ساندویچ رو بفرما دلمه بفرما روغن جوشی بفرما یه شفت ماش بده اینا چیه؟ سالن مکارونیه؟ مکارونی ساندویچ مرغ بفرما دلمه همه چی باشه بودش میره داره محیا به من میدی؟ چند زعفرون؟ اون 480 بفرما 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 480 بفر
بفرمایید خانم ها بفرمایید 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 اینم بدون مغز شما بفرمایید بفرمایید زمینی شکلات صبحونه هم با ارده نوتلا بفرمایید مجموع شکلات منم بدون شکلات اینم نوتلا پیج اینستام هم ترشک لواشک حسینیه به فارسی هم بزنیم براتون میاره بالا. این چیه؟ رماتیه برای اینکه مزه گوشیش قدیمی رفته. بابا جون سلام تستش میکنید؟ همین اصلا گوش جون دو گربه لواشک میکنم فیلم لواشک زردالو و سیبه نرمین و تبریز اسید و رنگ و اساس نداره کلن هم آبروی میوه قاطی همه لواشکمون یه درصد سیبی هم استفاده میشه این انارشه مرسی این آلبالوشه مرسی اینم آلو بخشیشه سپاس فراوان ممنونم خدا برکت بده مرسی این چی الان؟ این هم از این دونر خشخاشی تبریزه 62 تا گرمه با 17 تا مغزه برای برقم و سردی خیلی هم عالی این کارم داریم بزرک خشخاشیه این هم بیس اصلی توش بزرک خشخاش ریسیم این کارم برای بلغم میده است ولی انرژی این کار نسبت به این کار نیست دو تاش یه اندازه سردی میده تو کنسام کنه فقط بحث انرژیشه اگه تو خونه زیاد تعریف کنه اگه انرژی بیش تو بیسش زیاده این خوشمزه این خوشمزه این نوتلا این هم نوتلا مغزدارشه این معجون شکلات خیلی خوشمزه است تست بزنید بیسش کنجد کامل ارگانیکه ارده شکلاتی کرم بیسکویت و کره بادوم زمینی و حلوا عسلیش هم داریم 270 که از اینا بخرم حلوا داره بادوم زمینی نوتلا
هزینه استوری 500 خودش برامون حداقل تبلیغ همونه خوش اومده کرمانشاه مرسی این چی الان؟ این نون خرماییه محصول کرمانشاه کرمان یعنی اون تایسمات نمیدونم اینم خاک کرمانشاه محصول کرمانشاه ناصری بفرمایید مرسی آخه داشته یه گرد بودن بابا خوش آمد کلکسیونیش شیرون چردابر بسته اینم چیز روژگونه و روژ لبه اصلا اینا برای شما